به نام خدای مهربان. سلام، امیدوارم که حال دلتون عالی باشه. توی این ویدیو میخوام تجربه یکی از دوستانی که اه، گفته بودم اون تجربه صحبت کرده بود و توی کامنت ها تجربهش رو خدمتتون عرض بکنم و با هم تحلیلش بکنیم، ببینیم به چه شکل. این دوست عزیزمون یه برون فکنی خوبی داشته و به نظرم ارزشش رو داشت که برای شما هم مطرحش بکنم و بریم با هم ببینیم که چه تجربیاتی داشتیم. خب گفتم که چند وقتی نیتم قبل از خواب این بود که به خدا میگفتم میخوام با موجودات نورانی و راهنماهای نوری دیدار و گفتگو کنم. جلوی یک در بودم و دو نگهبان داشت. اونجا رمز عبور رو میدانستم اما نمیخواستم وارد آنجا بشم. خب اینجا یعنی داره برون فکنیش رو تعریف کنه، میگه که جلوی دری ایستاده بوده، دوتا نگهبان داشته و رمز عبور رو میدونسته اما نمیخواسته وارد اونجا بشه. حس کردم که اون دو نگهبان قصد حمله بهم دارن که یه خانم نورانی منو برد به یه مکان بسیار زیبا. رنگ ها بسیار زیبا بودند و خیلی فرق داشتن با دنیای واقعی. جایی که رفتم تخت سنگ های بزرگی بود که به صورت پلکانی وجود داشت. میون اونها آب جاری بود و در سمت راست من دره‌ای بود که پایین دره رودخونه‌ای آروم با رنگ آبی خیلی زیبا که تا حالا ندیده بودم. همچین رنگی رو که تا حالا ندیده بودم همچین رنگی رو. و در سمت دیگه‌اش هم جنگلی زیبا، روی تخت سنگ ها افراد زیادی نشسته بودن. خب ببین، اول جایی که داشتی وارد می شدی، اون دوتا نگهبان و اون جایی که دادی یه سری جا چون حالا تجربت کمتره، اگر وارد می شدی برات مشکل به وجود می اومد و یه موجودی حالا ممکنه به خاطر درخواست فرشته نگهبانت باشه اومده از اونجا دورت کرده. خب در واقع داشتی یک سفر بی هدف و خطرناکی رو انجام میدادی که حالا اومدن دورت کردن و حالا خدا رو شکرم. و چون موجود نورانی بوده بردتت به یک لایه‌ای که یا خنثی بوده یا جز لایه‌های خوب بوده، یعنی فرکانس منفیش کم بوده، یعنی فرکانس بیشتر به سمت بالا بوده. و اینی که گفتی که رنگ ها خیلی قشنگ بوده، من همیشه گفتم این حرف رو، گفتم که رنگ ها متفاوتن، رنگ ها خیلی زنده ترن توی اون فکنی و خیلی قشنگ ترن و یه حس خیلی جالبی میدن، یه حس تراوتی دارن رنگ ها و خیلی هم متفاوتن با رنگ هایی که اینجا میبینه. نه اینکه مثلا رنگشون حتی متفاوت باشه، نه اصلا جنسشون انگار متفاوته رنگ ها. خب گفتی که جایی که رفتم تحت سنگ های بزرگی بود که خب آره خیلی دنیای ماورایی خیلی هاشون مثلا حالت های کوهستانی دارن، خیلی هاشون حالت های سنگی دارن، بعضیشون حالت های شنی دارن، بعضیشون مثلا یه جایی میبینی مثل انگار سنگریزه‌های سفید تمام اون لایه، خیلی حالت های عجب غریب زیادم. و گفتی که میونشون آب جاری بود و در سمت راست من دره‌ای بود که پایین دره رودخونه آروم با رنگ آبی خیلی زیبا که تا حالا ندیده بودم. آره واقعا، یعنی اکثر چیزایی حسایی که میکنیم تا حالا ندیده بودی واقعیه و ساخته باشونشون میگی ساخته زمین ناخودآگاهت هم پس نیست، اون نشونهای دیگه فکرنی واقعیه. و در سمت دیگه جنگلی زیبا، روی تخت سنگ ها افراد زیادی نشسته بودن از قومیت ها و نژادهای گوناگون. حس کردم در یک شورا هستم. من بر روی تخت سنگ نشستم که بالاتر از بقیه بود. کم کم متوجه حضور من شدند و منو به هم نشون دادن و از حضور من متعجب بودن. اینجا یه اشتباه کردی. خب در واقعش یک بی‌نظمی ایجاد میکردی. من فکر میکنم توی ویدیوهای قبلی هم ویدیوهای مربوط به برون فکنی گفتم. ببینید
عالم ماورا مثل دنیای ما یه نظمی داره، یه حساب کتابی داره، یه احتراماتی هست. آیا شما مثلا توی دنیای واقعی مثلا یه جمعی نشستن یه جور صحبت میکنن، شما یهو میری کنارشون میشینی؟ نه، همچین کاری نمیکن. یه بیادبیه، یه جور توهین به اوناست. البته من میدونم تو اینجا قصدی نداشتی و همینجوری، خب خیلی هم برات اوضاع عجیب بود، خیلی هم حتی ذهنت ممکنه براش تعریف نشده بود چون تو گروه فکرنی بودی و اوایل کارت هم هست. من اینو کامل درک میکنم، نمیخوام بگم تو مثلا قصد بیادبی داشتی یا قصد مثلا چیزی، ولی میخوام بگم که یک آموزش بشه برات، که دفعه بعد حالا کالبدت هوشیارتر باشه تو اون زمینه‌ها، که اون احترامات حفظ بشه. خب و خب گفتی که کم کم متوجه حضور من شدن و منو با هم نشون دادن و از حضور من متعجب بودن. وارد تعجب کردم، الان مثلا یکی بیاد توی اتاقی که من هستم بیاد و مثلا از بالا یه موضوع بیاد از بالا منو نگاه بکنه، خب من متعجب بشم دیگه. حرکت جالبی نیست و اینو هم شما در جریانش باشم بقیه دوستان. یک با کیسه هایی که بر کمرشان بود که حس کردم پودری داخل آن است به سمت پرتاب کردن که قبل از برخورد به هم من شیرجه زدم به سمت دره که منتهی به رودخونه بود. آها. یهو با آسمون رفتم، بر روی نوری بالا رفتم بالای سر آنها. بعد از چند ثانیه حس کردم در حال سقوطم. بیخیالشون هم نبودی. ببین اون کیسه هایی که بهت پرت کردن اونا هم مثل یه جور تله های انرژی هم. اون کیسه ها تو مثالات پودری دی اون یه جور حالت های انرژی داره که وقتی بهت میخوره، حالا خدا رو شکر با تو پرت کرده، ولی وقتی بهت میخورد مثل حالت بی حرکت میشه، یه جوری انگار گیرت مینداختن. توجه از ما ممکنه پیش بیاد. حالا برای بقیه دوستان ممکنه یه چیزایی باید برف میکنن که مثل حالت تله انرژیه. خب یا انرژی تو خیلی ضعیف میکنه، خب که اصلا نمیتونی تکون بخوری، یعنی یه ذره احساس میکنی که بخوای یه قدم برداری انگار مثلا باید پدر در بیاد یه قدم برداری و اصلا یه تکون نمیتونی. و خیلی کار خوبی کردی که قبل از اینکه بهت برخورد کنه خب شیرجه زدی و رفت. و خب اونا فکر کردم تو مثلا یه جاسوسی یا موجود مزاحمی. به هر حال واکنششون نمیتونیم بگیم غیر طبیعی بود، یه واکنش طبیعی بوده دیگه، به هر حال هم چیز پیش میاد. ولی خب اگر مثلا تو اون بالا نمیرفتی، آروم مثلا بهشون نزدیک میشدی، با صحبت کلامت وضعیت رو تلطیف میکردی، آروم میکردی، مثلا 100% خوبی نگهبانایی هم اطراف بودن دیگه. اولا با نگهبانان هم میرفتی سمتشون، یه با آرامش صحبت میکردی، میگفتی که من حتی قشنگ میگفتی من ببخش من انسانم، من برون فکنی کردم و بدون اینکه بدونم وارد این لایه شدن، هیچ قصد و نیت بدی هم ندارم و در صلح کاملا با شما هستم. یعنی که بهشون میگفتی احتمالا خیلی برخورد بهتری باهات میکردم. ولی خب چون که تو رفتی اون بالا نشستی و وسط جلسه نشستی داشتی نگاه میکردی، به هر حال خب این واکنش هم ازشون دیدی که خب چیز طبیعی هم بود. بعد گفتی که یهو با آسمانی برای نوری بالا رفتم بالای سر، دوباره رفتم بالای سر اونا. بعد از چند ثانیه حس کردم در حال سقوطم. در حال سقوط حس معلق بودن داشتم و حس رهایی. اصلا ترس نداشتم، فقط در خلا حس سقوط و بس خیلی حس خوبی داشتم. سقوط و بس خیلی حس خوبی داشتم که تا الان تجربه نکرده بودم و از گفته که از اینجا به بعد کاملا هوشیار بودم. اون موقع هوشیار بودی ولی خب کمتر. یک خوب آنیل فرشته محافظم گفتم که من رو در آغوشش بگیره. که جواب نشنیدم. سپس به خدا گفتم که لطفا من رو در آغوشش بگیره، که بعد از چند ثانیه خودم رو دیدم در خانه پدر بزرگم هستم. ببینم یه درس دیگه است دیگه داشت برات. هیچ وقت به فرشته ها ببینید دوستان توی برون فکنیتون مثلا خیلی آدم مثلا به فرشته نگهبانشون یه دستور میدن مثلا فلان میکنن، این هم چیزی نیست. اون از سمت خداوند مأموریت داره، اون تحت فرمان خداونده. خب و یه جورایی از لطف و رحمت خداونده که در کنار شماست، نه اینکه مثلا از دستور شما باشه، از ترس شما باشه، نه. توجهی؟ و اینکه گفتی فرشته محافظم جواب بده نده، خیلی هم قشنگ اتفاقا از بس به جواب نداده، به خاطر اینکه راه اشتباه بود، بعد از خداوند کمک میخواست.
خب گفتی که وقتی از خدا من خواستم که من رو در آغوشش بگیرم، بعد از چند ثانیه خودم رو دیدم در خونه پدر بزرگم. یه جوری لطف خدا شاملت شده و خونه پدر بزرگ دیدی، حالا و تو ببینم چی جوری بوده، ولی شاید هم حتی مثلا کلا مکان تو جابجا کردم. دقیقا شبیه زمانی که چند سال پیش قبل از نوسازی آن بود. آها، ببین یه جور لطف خدا شاملت شده و حتی بردنت به زمان گذشته و مکان گذشته و یه جوری از اون شرایط خارجت کردن، چون اونجا میموندی برای داستان میشه. ول کنم که نبودی. در اتاق به روی پاهم ایستادم و متوجه شدم توی برون فکنی آگاهانه هستم. ساعت رو دیدم، انگار ساعت 10 شب بود. وقتی ساعت دیدم نگران این بودم نوار صبحم قضا نشه. با اینکه ساعت دیوار 10 شب رو نشون میداد، میدونستم توی زمین حدودای سحره. آره، من توی فکر کنم چند ویدیوهای پرسش و پاسخ 3 و 4 و 5 گفتم ببین خب این سطحت اومده بود بالاتر و حالا نه که تو سطح بود، یه جوری لطف بوده. خب وگرنه اگر آره سطحت اگر بالا بود از اولش پایانه بود، یه جوری لطف بهت بوده، یه رحمتی بهت شده که مثلا یک تجربه خوب و قشنگی داشته باشه. گفتم که ما زمانمون بعضی لایه ها میریم میدونیم مثلا الان زمان تندتره یا زمان کندتره، یا بعضی لایه ها میری میدونی زمان چند روز جا هست، ولی میدونی که اگر الان بیدار بشی مثلا 2 ساعت توی دنیای انسانی گذشته. همچنین تفاوت های زمان است به خاطر تفاوت شکل زمان توی دنیای انسانی حالت خطی داره و توی سری عوالم ماورایی هم در واقع خیلی متفاوت تر میشه حس شما نسبت به زمان و شکل گذشت زمان نسبت به دنیای انسانی. یعنی وقتی اینا رو با هم در تناسب قرار میدیم شاید شما یه همچین حس داشته باشید، اگر نه اگر اینا رو با هم مقایسه نکنیم نه، یه کاملا طبیعی و عادیه. ولی چون آگاهی تو از اون زمان در دنیای انسانی هم مطلع و حسش کرده و تجربهش کرده، اینجا این حس و احساسات رو دار. میدونستم در زمین حدودای سحره و حواسم به ساعت هم بود، چون حدوداً 1 ساعت قبلش بیدار شده بودم، اما زمان نماز نبود. از اتاق رفتم بیرون و خودم رو دیدم از پله‌ها پایین میرم. توی سن نوجوانی بودم، برگشته بودم به بیش از 20 سال قبل و دنبال خودم رفتم. یک مقدار که پایین رفت، قبل از اینکه به طبقه اول برسه میدونستم قراره برسم تا حیات و در حیات موجود غیر ارگانیک هست، حتی قبل از اینکه اون موجود رو ببینم. حالا دیگه تو اون فکرنی میدونی مثلا اطرافت چه خبره یا چی میشه، یا اگر لازم باشه یه لحظه دوربین واسه دوربینی میبینی اون موجود رو. خب اون اصلا متوجه نشه ولی تو اون میبینی. میدونستم قرار برسم تا حیات و در حیات موجود غیر ارگانیک هست حتی قبل از اینکه اون موضوع رو ببینم. خب میدونستم که اوضاع ماورا قسمت تاریکی به هم ریخته است و به قول استاد فلانی نباید با غیر ارگانیک ها چشم در چشم کنم. از گفتم بچه نباید با غیر ارگانیک ها چشم در چشم کنم. اون بیشتر مربوط به چشم سوم. توی برون فکر نهید مثلا چشم به چشم طرفم بیفته مشکل خاصی برام پیش نمیاد، مگر اینکه خیلی ضعیف باشی که مثلا بتونه به اون حالت گیرت بندازه، مثل یه تله انرژی رو بندازه. همه این اطلاعات به ذهنم می اومد، دنبالش رفتم تا رسید به حیاط و رفت داخل حیاط و داخل اتاقی که در حیاط بود. رسید به حیاط، داخل حیاط و غیر ارگانیک اونجا جلوی در ورودی اتاقک ایستاده بود. من در بالکن ایستادم و به حیاط نرفتم. به وضوح شکل و صورت اون موجود رو دیدم و چشم در چشم شدم با اون غیر ارگانیک. اون موجود تا منو دید چند قدم رفت عقب و داشت با تعجب من رو نگاه میکرد. من اصلا ترسی نداشتم، آگاهی کامل داشتم از شرایط. شروع کردم به خود نوجوانم هشدار دادن، خواستم بگم که نرو سمت اون اتاقک. متوجه شدم صدام در نمیاد. فهمیدم از چاکرای گلو
گلوم است. دوباره تلاش کردم که صدا بلند شد. همین که هشدار دادم به بدنم کشیده شدم. تجربه کوتاهی بود. عالی بود این تجربه. تماش. خب ببین، تو رفتی به زمان گذشته و داشتی توی زمان گذشته دخل و تصرف میکردی. علت این که صدا رو متوجه نشدی، خودت نوشتی فهمیدم باید چاکرای گلوم هست، در صورتی اصلا هیچ ربطی به شکل گلو نداشت. و علت این که اون موجود هم تو رو دید، خیلی تعجب کرد، چون دید داره جسم فیزیکی اون خودت رو تو اون زمان داشت میدید و از اون طرف یکی از کالبدهای تو رو دید که از آینده اومده توی اون، از آینده انسانی، زمان انسانی اومده توی اون زمان و داره از توی بالا نگاهش میکنه و اون موجود خیلی تعجب کرد. میگم این اصلا کلا قضیه لطف خدا بوده بهت و کسایی هم که گروه‌فکنی های قوی دارن میتونن همچین کاری بکنن. و چون نوشته تجربه کوتاه بود یا خیلی برات اولین بارت خیلی برات عجیب بود، بس مشخصی که برات طبیعی نیست، هنوز به اون فرکانس نرسیده. بیشتر این لطف خداوند بهت بوده برای اینکه مسیر تو قوی‌تر و جدی‌تر پیش بگیری. و گفتم وقتی که توی زمان ها میری خیلی مهم است. زمان ها میری مثلا نباید یهو به خودت بگی جلوی اون اشتباه خودت رو بگیری که موقع پیش میاد، یا مثلا نباید دیگران رو سعی کنی از حضور خودت مطلع کنی، فقط باید بیننده باشی. حتی من از جای تو بودم خودم اون غیر ارگانیک رو نشون نمیدادم، چون اونم دید براش تجربه آور بود دیگه و ممکن بود حالا یه سری مسائل دیگه پیش بیاد، ولی حالا امیدوارم که برای تجربه بشه که دیگه فقط توی زمانهایی که برون فکنی میکنی و خصوصا تو لایه انسانی به زمان آینده میری یا به گذشته میری، دخل و تصرف نخواهی بکنی. مثلا نخواهی اونو هشدار بدی که اون اونجا بیاد بیرون. خب اصلا خودتو بذار تو اون زمان خودت. اگر که اون موجود ماورایی همچین هشداری بهت میداد که اصلا نمیفهمیدی خودته، یا اصلا خودت رو میدیدی، چقدر میترسیدی، شاید برات عجیب غریب بود. اون سن نوجوانی و خیلی چیز عجیبی، بی‌نظمی بود دیگه. یه داشت بی‌نظمی تو جهان جارو می‌کردی و جلو تو گرفتن. خیلی خیلی موقع همشه چیزی پیش میاد، یا مثلا بخوای نمیدونم بخوای یه خطری رو از پای دور کنی یا بخوای یه جور دیگه جریان پیش بری، نمیشه، چون اتفاقات افتاده، رخ داده، زمان عبور کردن. تو فقط میتونی یک به عنوان بیننده نگاه بکنی، چون خدا خواسته کمکت کنه که از اون لایه‌ای که داشت خطر، یا اونا موجودات خیلی مطلع و قوی بودن و اگر تلرب میداختن ممکن بود حتی کاربردت رو مثلا اذیت بکنن، که البته نمیذاشت فرشته نگهبانن، یعنی سری برات میگردن، ولی توی تجربه آتیت وصل باشن. اونجا نجات از خدا کمک خواستی، کمکت کردن، آوردنت یه تجربه خیلی خاص‌تر برای دو گوشت آوردن که در واقع سفر توی زمان بود و از اون خطر هم دورت کردن. حالا یه چیزی رو هم دیدی جامعه تجربه که حالا من بهت گفتم که در جریان باشی که وقتی زمان دیگه هستیم یا داری اتفاقات گذشته زندگی خودت رو می‌بینی، هیچ وقت سعی نکن دخل و تصرف. فقط ناظر باش، فقط ببین، فقط یک بیننده باش. و حتما یه سری چیزای دیگه هم بوده تو الان حواست نیست که دوست داشتم بدونی، به خاطر اون برات گردم. حالا بیشتر که در مورد این گروه فکنیت فکر کنیم، حالا شاید هم الان متوجه نشی، شاید مثلا یک سال دیگه متوجه، شاید یه ماه دیگه متوجه بشی، نمیدونم، ولی متوجه میشی که یه هدف دیگه هم بوده که برات گردوندم اونجا خودت رو ببین. حالا هدف چی بوده الله اعلم، ولی تجربه جالبی بوده و من دوست داشتم که با بقیه به اشتراک بذارم و تعریفش هم بکنم که برای بقیه درسی بشه و بقیه هم انشاءالله بتونن آگاه‌تر بشن. به پایان آمد این دفتر، حکایت همچنان باقی، 100 دفتر نشاید گفت از فولها نوشتم. ایشالا که در پناه خداوند نور و صفا باشید. فعلا خدا نگهدارتون
میخوام یه کاری بکنم تجربهاتون رو بفرستید یا صوتی یا همین حالت فکر میکنم بهتر باشه، چون اینجوری بخونم به صوت ممکن خیلی وقتی بشه. همین حالت بنویسید، من تجربهاتون رو برای بعدا میخونم و تحلیل میکنم و اصلا یه پلیلیست جدا کنم که زمینه ایجاد میکنم. بله انشالله در پناه خدا باشید. فعلا خدا نگهدارتون.